عرض سلام و احترام به همه دانشپذیران آکادمی تحلیل آماری ایران، بینندگان کانال خودشون، کانال پژوهشی انالیسیس آکادمی تیوی. من محسن مرادیم و به همراه خانم دکتر آیدا میرالماسی با یه ویدیوی بسیار مهم در خدمتتون هستم. امروز شروع کلاس پروپوزال نویسی با دستیاری هوش‌های مصنوعی در کنار ابزارهای مدیریت منابع بود که حدود 180 نفر از عزیزان هیئت علمی و تحصیلات تکمیلی و سایر محققین با انرژی بسیار مثبت در آن حضور داشتند. قرار شد که برخی از ابزارهای هوش مصنوعی رو که میتونه برای سایر عزیزان هم کاربرد داشته باشه اینجا به صورت تفصیلی و کاملتر توضیح بدیم. الان میخوام در مورد یک رقیب بسیار قدرتمند برای چت جی پی تی، جمینای، کلود و سایر مدل های بزرگ زبانی یا لارج لنگویج مدل ها براتون صحبت بکنم. بریم ببینیم این چیه که انقدر سر و صدا به پا کرد. خب این آدرس اون هوش مصنوعیه که اینجا نوشتم، میبینید deepseek.com که یک هوش مصنوعی و یک مدل زبانی مشابه با چت جی پی تی، جمینای، کلود، لاما و غیره است که چین تولیدش کرده. آدرس رو اینجا اول می نویسم و وارد میشم. خوشبختانه چون چینی هستش فیلتر نیست و برخلاف بقیه هوش‌های مصنوعی روی ما تحریم نشده. اگر نگاه بکنید اینجا ورژن 3 ارائه شده و اومده یک مقایسه‌ای با سایر مدل‌های زبانی، یعنی کلود، چت جی پی تی و لاما، مقایسه های انجام داده تو عملیات مختلف. میتونید بریز نگاه بکنید. میبینیم که در بسیاری از عملیات نمراتی که گرفته میتونید مقایسه بکنید بیشتر هست از چت جی پی تی 4o یا کلود 3.5 و این نشون میده که خب حرفای زیادی برای گفتن داره. از طرفی خیلی از تحلیلگران نمرات خیلی بالایی رو تو عملیات مختلف بهش دادن. بریم ببینیم تو پژوهش چی کار میتونه بکنه. من روی Start Now کلیک میکنم. باید قبل از کار بگم که فوق‌العاده سرعتش بالاه، به شدت ریزنینگ یا استدلال اون قویه و برای پژوهش، پاسخ به سوالات دکترا، سوالات تخصصی بسیار مناسب هستش. باید ثبت نام انجام بدیم اینجا یا حالا با حساب گوگل وارد بشیم. میتونید اینجا ایمیلتون و پسورد بزنید و میتونید هم لاگین بکنید با حساب گوگل. من لاگین ویت گوگل رو میزنم. خب میگه که بیا روی کلیک کن روی کوچکترین در واقع مخروط سبز رنگ. من این کار رو میکنم، روی این کلیک میکنم. یه معماست برای اینکه تشخیص بده ربات نیستیم. ادامه رو با حساب گوگل خودم میدم و میرم جلو و در نهایت کنتینیو. باید یک حساب باز بکنیم، ثبت نام بکنیم و وارد این مدل زبانی بشیم. همینجوری که دارید میبینید فضا شبیه به فضای چت جی پی تیه. سمت چپ در واقع نواریه که تاریخچه سرچ های شما یا کوئری های شما، دستورات و پرامپت های شما رو می نویسه. این پایین حساب شما هستش که تنظیماتی داره، میتونید پاک بکنید چت هاتون رو و میتونید از حساب خارج بشید
و به روال همه مدل های زبانی هم این وسط برای ما فضای نوشتن دستورات رو گذاشته. این توضیح رو بدم، من الان نمیخوام طریقه پرامپت نویسی رو بگم، بعدا در ویدیو دیگری پرامپت نویسی رو توضیح میدم، چون متاسفانه خیلی نادرست و پراکنده اینها گفته شده. میبینیم که گزینه‌ای داره به اسم دیپ think، به معنای این که میخواد از اون الگوی تکه تکه کردن و ریز ریز کردن پرامپت ها استفاده بکنه و به سوالات ما دقیق تر پاسخ بده. من این رو تست میکنم. سرچ هم به تازگی بهش اضافه شده به این ورژن و همچنین امکان آپلود فایل وجود داره. بریم ببینیم تواناییاش چجوریه، سرعتش چطوریه و آیا میتونه برامون رضایت بخش باشه. خب اول یه سوال ساده پژوهشی میپرسیم ازش. مثلا من میپرسم که ریسرچ پارادایم چیه؟ پارادایم تحقیق چیه؟ ببینیم چجوری پاسخ میده. اجرا بکنیم، سرعتش رو ببینیم. خیلی سرعتش زیاده، خیلی زیاده. عالیه. پارادایم رو تعریف کرد. من حالا میخوام بگم که اینا رو که گفتی بیا با سایتیشن بگو. یا دوباره. خب استناداتش رو داره میده، نیومن، و در پایان منابع هم نوشت با سرعت بسیار بالا. بذاریم ببینیم انواع رو چجوری میگه. میخوام به یه نتایجی برسم، ببینم آیا میتونه جدول بندی بکنه یا تو کار مقایسه ای چیزی شبیه به این انجام بده. نوشتم طبقه بندی و مقایسه بکن انواع پارادایم های تحقیق رو. بذارید همینجا بگم با سایتیشن استنادات رو بده. عالی. پوزیتیویست. اوکی. منابع رو هم داریم میبینیم. عالیه. جدول بندی هم میکنه، پس معلومه تو کارهای مقایسه این جدول بندی ها رو داره و منابع رو هم اینجا گزارش میکنه. عزیزان میدونن که نمیتونن اینا رو کپی بکنن و تو کاراشون استفاده بکنن. قبلا در مورد این تو کلاس صحبت کردیم و نحوه استفاده از هوش مصنوعی رو هم میدونن از چه بخشایی میتونن استفاده بکنن. خب ببینم با زبون فارسی چجوری عمل میکنه. مینویسم پای رابطه پایایی و روایی را توضیح بده. خب اجرا بکنیم ببینیم اصلا میشناسه. بله، دو مفهوم اساسی در پژوهش، کیفیت و دقت رو اندازه میگیره. داریم میبینیم جمع‌بندی و حالا بر اساس اون چیزی که بالا خواسته بودیم منابع رو هم داده. طبیعی البته منابع فارسی ما قبلا هم توضیح دادیم، به خاطر اینکه ما نتایج علمیمون رو هیچ وقت با فرمت لیتک چاپ نمی کنیم و توی ایران تو مجلات به چاپ نمیرسه. همیشه ضعف این منابع وجود داره و باید این موضوع رفع بشه. میخوام ازش برای کد نویسی توی آر استفاده بکنم، ببینم اصلا میتونه منو راهنمایی بکنه با چه سرعتی. این گزینه ریزنینگ یا نحوه تکه تکه کردن در حقیقت پرامپت های ما هم اینجا روشن میکنم که ببینم چجوری عمل میکنه. میام مینویسم که اصلا مینویسم یک، فرض کنید که نمودار درختی در نرم افزار آر چگونه باید کدنویسی شود.
خب ببینیم چی کار میکنه. ببینید الان داره تو دل خودش بخش بخش میکنه که توی آر چی کار بکنه، کدوم بخش رو بنویسه. اینا جواب ما نیستش. این همون قدرت در واقع استدلال قدرتمند این نرم افزاره. داریم میبینیم یه ذره بیشتر داره طول میکشه، ولی قطعا برای مسائل سخت و سنگین نه اینطور چیزا خیلی به کار میاد. خب میبینم بله میگه که بذارید کامل بشه. این دیتا و بعد متریکس، اینا رو بچه باید تو آر کپی بکنیم و قرار بدیم. عالیه. میتونم برم قدرت حالا آپلود رو بسنجم، ببینم با فایلایی که آپلود میکنیم چه کاری انجام میده. بذارید من یک مقاله رو بگیرم از اینجا، آپلود رو میزنم، میرم داخل دسکتاپم و یه دونه مقاله رو آپلود میکنم. مقاله‌ای که البته قبلا نگاه کردم، مناسب بوده، از چارچوب نظریم انتخاب شده و همه مواردی که توی کلاس گفتیم در موردش اجرا شده. بذارید آپلود بشه. خب آپلود شد. داره پیام میده یه چت جدید باز کنم. منم همین کار رو میکنم و در واقع توی یک چت جدید میخوام با این کار بکنم. اینم میخوام خاموش بکنم. بذارید استوب بزنم و این حالت رو خاموش بکنم. میرم توی این بخش چت جدید. این مقاله این بالاست. در مورد مقاله میخوام سوال بپرسم. بگم که تصور بکن قسمت مثلا مقدمه مقاله را یا اصلا روش شناسیشو، قسمت روش شناسی مقاله را به زبان ساده به فارسی توضیح بده. البته من دارم اینا رو فارسی می نویسم برای که بچه ها و بیننده های دیگری که احیانا زبانشون چندان قوی نیست علاقمند بشن به خوندن مقالات فارسی. من این رو مقالات انگلیسی عذرخواهی میکنم. خب میگه که من از بیبلیومتریک استفاده کردم تو اینجا، داده ها رو از اسکوپوس جمع آوری کردم از سال 1992 تا 2022. فرایند انتخابم میگه الگوی یا پروتکل مشهور پریزما. میگه تو نرم افزار اومدم از بیبلیومتریکس و وایس ویور استفاده کردم. تحلیل محتوا هم انجام دادم با از طریق در واقع کلید واژه ها و تحلیل های همواژگانی. داریم میبینیم ارزیابی تمهای تحقیقاتی هم انجام داده. همه کارهایی که تو کلاس بیبلیومتریکمون گفتیم رو انجام داده و این مقاله میتونست البته از وب آف ساینس هم اطلاعات رو بگیره و تلفیق بکنه، ولی به هر حال چیزی شبیه به اونه. نتیجه گیری نهایی هم کرده. بسیار جذابه. میتونم بگم بحث یا اصلا مثلا مقدمه این مقاله را به صورت مثلا پوینت خلاصه کن. ببینید چه دنیایی شده. یه زمانی چقدر باید زحمت میکشیدیم برای این کار. چقدر جذاب، خیلی زیبا. اهمیت موضوع، اهدافش، روش پژوهشش، یافته ها، اهمیت نتایج، ساختار مقاله رو همه رو به صورت پوینت برای ما خلاصه کرده. میتونم بگم که شکاف های یا نوآوری این پژوهش، کانتریبیوشنش چه مواردی است. اینا رو همه رو توی کلاس پروپوزال، کلاس های مقاله نویسی یادمون نره، نیاز داریم. خب نوآوری
پوشش زمانی گسترده، یعنی اینکه از سال 1992 تا اینجا بررسی کرده رو به عنوان نوآوری. پریزما، من اینا رو میگم بچه‌ها هیچ وقت به عنوان نوآوری ننویسید، ولی ببینید ایشون اینکه از نرم افزار استفاده کرده، اینکه از پریزما استفاده کرده، اینکه تحلیل محتوا انجام داده و تقسیم بندی زمانی کرده یا مثلا شناسایی موضوع، کارهایی که باید انجام بده رو به عنوان نوآوری نوشته. شاید مثلا این رو بشه ارائه دیدگاه‌های سیاستی رو بشه به عنوان نوآوری آورد، ولی بقیهش دیگه وظایفش بوده. به هر حال داوری اون ژورنال اینا رو به عنوان نوآوری پذیرفته. بریم ببینیم حالا این توی یه چت دیگه ببینیم چجوری میتونه تو ترجمه و ویرایش و کارهای شبیه به این بیاد و کمکمون بکنه. خیلی از دوستان از نوشتن کار انگلیسی میترسن، بعدن که حالا پرامپت نویسی رو یاد گرفتن وارد این حوزه میشیم. من یه سری دستور نوشتم که چجوری این پاراگراف من رو ترجمه بکنه. بعداً در مورد اینکه چطور این دستورات نوشته بشه توضیح میدم. همین یه پاراگراف رو میخوام ترجمه بکنم، به فارسی هم نوشتم، گفتم این رو به انگلیسی با زبان آکادمیک و انواع دستوراتی که باید رو بهش دادم. چیز عجیب غریبی نیست. در دور دوم کدگذاری مقولات به دست آمده بر اساس ادبیات نظری و کدهای اولیه تشکیل دهنده، این پرانتز رو بردارم، اینو از اینجا بردارم، اینم از اینجا بردارم، نامگذاری گردید. سپس مقولات بر اساس تطبیق با ساختارها و حرکات بلاغی در قسمت بحث مقالات ژورنال های معتبر اولویت بندی شد و یک فرایند نظاممند و گام به گام منطقی را پدید آوردند. من اجرا میکنم و خیلی سرعتش زیاده، داریم میبینیم. حالا اینو من میتونم بگم ویرایشش بکنه و بازنویسیش بکنه و کارهای دیگه. فوق‌العاده هستش و واقعا رضایت بخشه. یک، رایگانه. دو، در واقع میشه بگی بسیار هوشمنده. و سه، اینکه سرعتش واقعا بسیار بالاست. خب عزیزان، امیدوارم که از ویدیو خوشتون اومده باشه. لطفاً عزیزانی که ویدیو رو میبینن لایک بکنن، سابسکرایب حتما باشن، خصوصا دوستانی که امروز در کلاس حضور داشتن سابسکرایب بکنن، ویدیوها رو شیر بکنن و کامنت بگذارن تا ما دلگرم بشیم و ویدیوهای با کیفیت و جدیدتر دیگری رو براتون تولید بکنیم. خدا نگهدارتون باشه، موفق باشید.